سعید زود بیاین بیرون. آقا سعید دارم با شما حرف میزنم. این آقا سعیدم همیشه خدا هرسم میده و دیر میکنه. آقا سعید ببینم صدای منو میشنوی؟ زود بیاین بیرون. من دارم از دلواپسی میبینم اون اصلا حالش نیست. آقا سعید دلم میخواد در رو بشکنم. چه خبره؟ چه اتفاقی افتاده که تو دستشویی منو به حال خودم راحت نمیذاری زن؟ قیامت به پا شد آقا سعید. قاتل پسرمون پیدا شده. چی؟ تو چی داری میگی؟ درست میگم آقا سعید. اینو ببینین. این همون پلاکیه که سایم شب عروسی به ویدا هدیه داده بود. خوب با دقت ببینین. این همون پلاکیه که سایم با چه خوشحالی و افتخار به همه نشون داده بود. پلاک خیلی خوشگلیه. معلومه، چون سلیقه منه. بایدم خوشگل باشه. الماسه، خیلی با ارزشه. ولی از عروس من که با ارزش تر نیست. میخواستم به عروسم یه هدیه ویژه و خاص بدم. طرح پلاکش مال خودمه. چطوره بابا؟ خیلی قشنگه پسرم. امیدوارم خدا شما دوتا رو همیشه همینطور خوشحال نگه داره. باید بگم واقعا خیلی خوشگله. قاتل پسرمون غریبه نیست. اون دانیاله. آقا سعید، دانیال پسر منو کشته. نسیم این چطور ممکنه آخه؟ مدرک از این بالاتر، دانیال صاحب ما رو کشته.